سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. من علی سیارف هستم و امروز اومدیم با قسمت سوم آموزش ساخت آنتی چیت. دوستان این قسمت یکی از مهمترین قسمت هاست، چون یک سیستم خیلی خفنی رو MTA در آپدیت 1.6 اضافی کرده که خب ما میتونیم از این استفاده کنیم برای جلوگیری از اسپم ایونت ها. که ویدیو رو حتما کامل ببینید، لایک، سابسکرایب و کامنت یادتون نره. چرا میگم ویدیو رو کامل ببینید؟ چون یه سری نکات خیلی مهمی هست که حتما باید اینا رو اجرا بکنید تا اون سیستم براتون فعال بشه. اول از همه از اینجا شروع میکنیم. آن پلیر تریگر ایونت ترشالد. خب این چیه این وسط؟ این به ما میگه که وقتی یک پلیری اومد و ایونتو اسپم داد برای خودش، این ایونتو که اسپم داد، خود MTA اومده گفته که آقا بیا کیکش کن. ولی یه سری سیستم های جدید رو هم اضافی کرده MTA، مثل سیستم هایی که توی MTA سرور هستن. اینجا توی این قسمت یک سری سیستم ها هستش که خب ما باید اینا رو تغییرات ایجاد کنیم توشون تا به قولی کار بکنه برای ما. خب اولین چیزی که توی این سیستم اضافه شده چیه؟ بذارید من یواش یواش بیام پایین پیداش کنم. اولین سیستمی که برای ما اضافه شده حدود اینجاها باید باشه. نه، پلیر تریگر ایونت اینترال مکس پلیر تریگر ایونت پر اینترال. خب این موضوعی که دارید میبینید برای چیه؟ این داره میگه چه تایمی باشه، این داره میگه چه تعدادی باشه. پس اولی میشه تایم، دومی میشه تعداد. حتما اینو در نظر داشته باشید که mtserver.conf تون برای ورژن 1.6 باشه و این موارد رو داشته باشه. ورژن 1.5 یه سری چیزا رو نداره و همینطور نیاید خیلی دستی این رو اضافی بکنید به سیستمتون، کامل عوض بکنید. اگر که حالا کلا از ورژن 1.5 دارید استفاده میکنید، ACL همراه با DLL ها و mtserver.conf رو تغییر بدید. این باعث میشه که سرورتون یکم آپگرید تر بشه. و اگر که ورژن 1.6 یعنی DLL ها تغییر کرده، ولی خب در کل شما متا و ACL رو حتما تغییرات ایجاد کنید چون یک سری تغییرات از طرف خود MTA بوده، اونا نیاز برای سرور باشه. خب سرورمون رو آماده میکنیم، داخلش هم هستیم، شروع به کار میکنیم. میایم اینجا در قسمت آنتی چیتی که درست کردیم، من اینو ببندم. خب این که حالا سیستم قبلیمون بود که خودش نیستش. خب من رفتم خودش رو آوردم، من اشتباهی دستم خورده بود، پاک شده بود، کنترل زد کردم برگشت. این سیستمی بود که اون دفعه با هم دیگه درست کردیم که هم داخل سیستم ها رو چک میکرد که آقا طرف ادمین بود توی دیتابیس و همینطور توی تیبل آنتی چیتمون که اگر ادمین بود بیا و مثلا بهش دسترسی بده یا بگو دستور یافت نشد و دسترسیش رو ببند. حتما ویدیوهای قبلی رو ببینید، لایک و کامنت یادتون نره، سابسکرایب هم که اولویت باشه. خب اولین کاری که ما میکنیم چیه دوستان؟ میایم به صورت کانفیگ این رو مینویسیم. این همون دوتا چیزیه که توی اینجا ما به صورت کانفیگی داریمش. حالا میخوایم اینو بیاریم داخل لوا و این رو ست بکنیم. از ست سرور کانفیگ ستینگ شروع میکنیم. سیستم از کجا شروع میشه؟ از اینجا شروع میشه که شما میای نوع کانفیگت رو بهش میدی. مثلا من میخوام بگم دیتابیس، مثلا اینو میخوام بگم، یا مثلا برم چی بگم؟ برم پسورد رو بگم. من اینجا میتونم بگم پسورد، بعد بیام رمز بزنم برای سرورم. اما خب ما اول تایم رو ست میکنیم، بعد تعداد رو ست میکنیم. دقت داشته باشید چجوری کار میکنه. این تایم بر حسب ثانیه هست، 1000 معادل 1 ثانیه است، 1000 میلی ثانیه حساب میشه. دومی هم تعداد هستش. یه موضوع خیلی مهمی که هست، جدا از اینکه حتما باید ورژنتون 1.6 باشه و سیستماتون 1.6 شده باشه، اینه که موقعی که شما وارد سرور هم میخواید بشید، یه سری ایونت ها اجرا میشن. این ایونت ها باعث میشن که خب اون عمل انجام بشه و از طرف شما هم انجام بشه و شما کیک بشید. پس این که طرف 5 بار یک ایونت رو اسپم داد زیاد شما رو ناراحت نکنه. حداقل چیزی که میتونه سرور رو آف کنه بالای 30 40 50 تاست و 50 تا هم بازم کمه ها. ولی خب سروری که حالا من داخلشم کلا 8 تا دونه ایونت اولش استارت میشه و خب باعث میشه که 7 تا دونه در اصل استارت میشه. اگه 8 تا بود که من دوباره میافتادم بیرون و باعث میشه که این سیستم درست کار نکنه. برای همین من اومدم تعداد حداقل ایونت ها رو گذاشتم 8 تا، یعنی ببخشید تعداد حد اکثر، یعنی
8 تا اسپم کرد کیک بشه توی 1 ثانیه. و خب موقع کانکت شدن هم تمام ریسورس ها با هم دیگه استارت میشن و بیشتر از 8 تا ممکن اصلا استارت بشه، ولی خب توی تایم توی 1 ثانیه 8 تا استارت میشه. من به نظرم گفتم اسپان. خب کاری که باید بکنید اینه که یک بار با عددهای مختلف مثلا 10 5 6، چون اگر اطلاعی ندارید چه سرورتون از چه ایونتایی استفاده میکنه، وارد سرور بشید. و اگر که شما کیک شدید متوجه میشیم که خب اون تعداد کمه، یه دونه دو تا اضافی میکنیم بهش تا جایی که کیک نشید. این سیستم برای هر پلیر داره اجرا میشه و خب نگران نباشید که اگر چند تا پلیر با هم اومدن ممکنه همشون کیک بشن، همچین چیزی وجود نداره. خب این دوتا رو هم که توضیح دادم چی شد. من دیگه کامل اینا رو نوشتم که خب بخوایم الان دونه دونه بنویسیم و توضیح بدیم یکم طول میکشید. این سیستم هم که همون MTA راحت میشه برداشت، اینها اینجا خودش نوشته چه سیستمیه و چه جوری کار میکنه. اینجا که ما ایونت رو گذاشتیم روت میدیم تا همه چی رو ازمون بگیره، چون نمیتونیم پلیر بدیم و این ایونت مختص سرور هستش. و دیگه حالا اسم فانکشن رو میدیم. حالا من مثلا میتونم بنویسم ایونت اسپمر جای این همه فانکشن. خب یه توضیحی که وجود داره اینه که این چرا توی سرور نوشته میشه. دوستان دقت کنید، سیستم چیت و سیستم اسپم از طرف پلیر انجام میشه، از طرف سرور انجام نمیشه. توضیحاتی که توی ویدیوهای قبلی دادم این بود که client.lua با server.lua چه فرقی داره. کلاینت برای هر پلیر ولی سرور یه دونه است و مشترک بین تمام پلیرها. برای همین شما وقتی که یک عملی رو انجام میدید و از طرف کلاینت داره درخواست ارسال میشه، شما کلاینتی دیگه، خب و از طرف کلاینت داره درخواست ارسال میشه، این میشه درخواست ما چیه؟ ایونته، میاد به سرور انجام میده. و چیتر دسترسی به فایل های server.lua و سرور ساید نداره، چون فقط یه دونه ازشون ساخته میشه، اونم تو VPS و جاش امنه. اما موضوع کلاینت اینه که برای هر پلیر جدا ساخته میشه و چیتر از طریق سیستمش که توش فایل کلاینت ساخته شده، حالا چه کشش باز باشه چه کشش بسته باشه، میتونه بیاد یک سری کد لوا اکزیکیوت کنه، اینجکت کنه توی سرور و خب باعث میشه که چیت بخوره سرور. من یکم توضیح کمتر بدم که سیستم رو کامل کنیم. برای اینکه این سیستم تست بشه ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میگیم آقا اینو مینویسیم، این کیک پلیر سورس رو هم مینویسیم. سورس چی بود؟ سورس چیزی بود که ایونت بهش اشاره داشت. ما میگیم وقتی پلیر اومد یه ایونت رو اجرا کرد، پلیر میشه سورس ما. اگر مثلا آن ویکل اگزیت باشه، ویکل میشه سورس ما. اینا رو در نظر داشته باشید. خب حالا من تو کلاینت هم اومدم یه کامنت گذاشتم و گفتم تریگر سرور ایونت، مثلا یه تریگر رو بزن. اینجا اومدم تریگرش رو گذاشتم. اینجا مثلا آوتپوت چت باکس میذارم، می‌نویسم سابسکرایب کنید. خب میریم برای تستش. ریستارت آنتی چیت. خب آنتی چیت رو ریستارت دادیم. یک موضوع دیگه، پشت اینا حتما پرینت بذارید. دلیلش چیه؟ چون اینا به شما یک ریترن میدن که بولین فالس و ترو، و اگر که شما پرینت رو بذارید به شما میگن انجام شد یا نشد. نگاه کنید دو تا ترو اومد، یعنی چی؟ یعنی این انجام شده اینم انجام شده. خب بعد از اینکه این دوتا انجام شد متوجه میشید که سیستم درست کار کرده. خب میایم چیکار میکنیم؟ اگر که فالس شد چیکار میکنیم؟ اگر که فالس شد شما مراحل رو به ترتیب درست حسابی انجام داده بودید، این موارد رو بزرگ کوچیکش و اینا رو دقت کرده بودید، همه چی اوکی بود، به من پیام میدید، من راهنماییتون میکنم برای اینکه سریع کارتون حل شه، سرورتون هم چیت نخوره. خب به عنوان مثال طرف میاد همه رو میخواد اسپان کنه یه جا، مثلا 30 تا پلیر تو سروره. خب شما گذاشتی حداقل حد اکثر ایونت اسپمی 8 تاست. خب طرف میاد 30 بار دونه دونه پلیرها رو میگیره. خب این باعث میشه طرف کیک بشه، مشخص میشه چیتر کی. حالا این مثالشه که دارم میزنم و اصلا شاید رفتیم جلو عملم نکرد، ولی خب به نسبت خود MTA چیزی که گفته این عمل میکنه. میریم داخل سرور /ac رو میزنیم، نوشت سابسکرایب کنید. یک بار زدیم 1 ثانیه گذشت، پس قرار نیست ما کیک بشیم. دو بار ببینید این کیک شد. خب حالا این سیستم قبلی ما بود که ما رو کیک کرد. ما میایم سیستم قبلی رو خاموش میکنیم به این شکل، اینو کامل میبندیم، فعلا نیازی نداریم به خاطر اینکه این کامند اسپمره، ایونت اسپمر نیست. ما داریم الان کامند رو اسپم میدیم که ایونت کار کنه، ولی موقعی که طرف مثلا میخواد ایونت کار کنه ممکنه رو منو بزنه ایونت کار بکنه، به کامند که نمیزنه.
کامند بحثش شده، ایونت بحثش شده. ولی خب چون برای هندل کردنش نیاز به کامند داریم، فعلا سیستم قبلیمون رو خاموش میکنیم. شما اینو خاموش نکنید، شما روشن بذارید بمونه. من الان وارد سرور شدم، میزنم مساج AC. خب ببینم آنتیچی رو ریستارت دادم یا نه، چون اینو خاموش کردیم احتمالا ریستارت ندادم. خب الان درست شد. میزنم مساج AC. خب ببینید الان کیک نمیشم من. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که آقا من دارم آروم آروم میزنم این رو و خب کیکم نمیکنه. مشخصه دیگه، چون گفتیم هر در ثانیه 8 تا زد. خب میام اینجا مینویسم بایند نام 1. میخوام با بایند کی برم جلو. خب الان پشت سرم 8 تا میزنم. دیدی چی شد؟ گفت ایونت اسپم. دلیل رو گفت. شما توسط بازی اخراج شدی، ایونت اسپمر. اسمش هم ایونت اسپم. پس متوجه میشیم که سیستم ما داره درست کار میکنه. در صورت اسپم طرف کیک میشه. حالا شما میتونید از کد تایگل کنترل استفاده کنید برای اینکه طرف دسترسیش کلا بسته شه و چت و اینا رو ببندید براش، طرف فریز شه یه جا. میتونید از یک آلارم استفاده کنید که بگی آقا فلانی چیت زد، اسپم کرد، این کاری کرد، اون کاری کرد. و همینطور میتونید از ویدیوی قبلیمون که در مورد آموزش ساخت لاگر با ارسال لاگ در دیسکورد بود استفاده کنید برای اینکه اخطار به شما بده. این شد کل سیستم یه آنتی چیت کوچولو. اینو شما برمیداری، این رو هم برمیداری و تمام. جهت اینکه بازم تست کنی اینو بده 1، ببین چی کارت میکنه. نمیذاره اصلا وارد بشی. ولی حالا من سرورم با 8 اوکیه، من میدم 8، شما باید بدی شاید 11، شاید بدی 2، بستگی به کاری که میکنی داره. ولی خب کلا ایونت آمپلیر کانکت، آمپلیر جوین، آمپلیر اسپان اینا چون تکرار میشه حداقل یه 3-4 تایو میخوره براتون. خیلی تشکر که نگاه کردید. سابسکرایب، لایک، کامنت یادتون نره. خدا نگهدار.